اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم جلسه دوم از قرائت متن اصلی کتاب درباره تایید کتاب از سوی حسن بصری لعنت الله علیه و امام چهارم حضرت امام سجاد علیه السلام. تایید کتاب از سوی حسن بصری. ابان رحمت الله علیه میگوید بعد از سلیم رحمت الله علیه در آن نوشته ها نظر کردم و به مطالب آن اطمینان پیدا کردم، ولی مطالب آن بزرگ به نظرم آمد و مشکل جلوه کرد، زیرا در آن هلاکت همه امت محمد حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم از مهاجرین و انصار و تابعین به جز علی ابن ابی طالب امیرالمؤمنین علیه السلام و اهل بیت او علیهم السلام و شیعیانش بود. بعد از ورود به بصره اول کسی که ملاقات کردم حسن ابن ابوالحسن بصری لعنت الله علیه بود که در آن روز خود را از شر حجاج لعنت الله علیه پنهان کرده بود. حسن بصری لعنت الله علیه در آن ایام از شیعیان علی ابن ابی طالب امیرالمؤمنین علیه السلام و از مفرطین آنها به حساب می آمد و از اینکه در جنگ جمل یاری آن حضرت علیه السلام و جنگ به همراه او از دستش رفته بود اظهار پشیمانی می کرد و حسرت می خورد. پاورقی شماره 12. حسن بصری لعنت الله علیه بدون شک از دشمنان امیرالمؤمنین علیه السلام است و ابان رحمت الله علیه هم با کلمه در آن روز و در آن ایام به نفاق او اشاره می کند. درباره احوال حسن بصری لعنت الله علیه به بهار شریف نوشته علامه مجلسی رحمت الله علیه جلد 2 صفحه 64 و جلد 42 صفحه 141 مراجعه شود. در قسمت شرقی خانه پایان پاورقی در قسمت شرقی خانه ابی خلیفه حجاج ابن ابی عتاب دیلمی با او خلوت کردم و نوشته های سلیم رحمت الله علیه را به وی نشان دادم. پاورقی شماره 13. حجاج لعنت الله علیه حجاج دیلمی همان کسی است که حسن بصری لعنت الله علیه در خانه او پنهان شده بود. او گریه کرد و گفت در احادیث شریف این کتاب چیزی جز حق نیست که از موثقین شیعیان علی ابن ابی طالب امیرالمؤمنین علیه السلام و غیر ایشان شنیدم. تایید کتاب از سوی امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام و 2 نفر از صحابه. ابان رحمت الله علیه میگوید همان سال به سفر حج رفتم و خدمت امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام حضرت علی ابن الحسین علیه السلام وارد شدم. ابوالطفیل عامر ابن وائل صحابی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که از بهترین اصحاب علی امیرالمؤمنین علیه السلام نیز بود نزد حضرت علیه السلام حضور داشت. همچنین عمر ابن ابی سلمه فرزند ام سلمه سلام الله علیها همسر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نزد آن حضرت ملاقات کردم. همه نوشته های سلیم رحمت الله علیه را در طول 3 روز هر روز تا شب بر امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام و ابن ابی سلمه و ابوالطفیل رحمت الله علیهما عرضه کردم. هر روز صبح آن 2 نزد امام سجاد علیه السلام می آمدند و در طول 3 روز کتاب سلیم را برای آن حضرت علیه السلام قرائت می کردند. حضرت علیه السلام به من فرمود سلیم رحمت الله علیه راست گفته است، خداوند متعال او را رحمت کند، اینها احادیث ماست که همه آنها نزد ما شناخته شده است. ابوالطفیل و عمر ابن ابی سلمه رحمت الله علیهما هم گفتند در آن حدیثی نیست مگر اینکه از علی امیرالمؤمنین علیه السلام و از سلمان و ابوذر و مقداد رحمت الله علیهم شنیده ایم.
دفاع امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام از کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه. ابان رحمت الله علیه میگوید به امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام عرض کردم فدایت کردم از بعض مطالب آن سینه‌ام تنگ می شود، زیرا در آن هلاکت همه امت محمد حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم از مهاجرین و انصار و تابعین بجز شما اهل بیت و شیعیانتان است. پاورقی شماره 17. منظور از سینه‌ام تنگ می شود اینه که کنایه از اینه که تحملش برایم مشکله. پایان پاورقی امام علیه السلام فرمود ای برادر عبدالقیس، آیا این حدیث به تو نرسیده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود مثل اهل بیت من در امتم مثل کشتی نوح، حضرت نوح علیه السلام در قوم اوست که هر کس به آن سوار شد نجات یافت و هر کس خود را به آن نرساند غرق شد و مثل باب هته در بنی اسرائیل است؟ عرض کردم بلی. فرمود چه کسی آن را برایت نقل کرده است؟ عرض کردم آن را از بیش از 100 نفر از فقها شنیدم. فرمود از چه کسی؟ عرض کردم از هونش ابن معتمر و او می گفت از ابوذر رحمت الله علیه شنیده، در حالی که حلقه در کعبه را گرفته و با صدای بلند آن را می گفته و از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نقل می نموده است. فرمود دیگر از چه کسی؟ عرض کردم از حسن ابن ابوالحسن بصری لعنت الله علیه که او از ابوذر و مقداد ابن اسود کندی و از علی ابن ابی طالب حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام شنیده بود. فرمود دیگر از چه کسی؟ عرض کردم از سعید ابن مسیب و علقمة ابن قیس و ابو ذبیان جنبی و عبدالرحمن ابن ابی لیلی که همه اینان در حج بودند و خبر دادند که از ابوذر رحمت الله علیه شنیدند. ابوالطفیل و امی سلمه رحمت الله علیهما گفتند به خداوند متعال قسم، ما هم از ابوذر رحمت الله علیه شنیدیم و از علی ابن ابی طالب امیرالمؤمنین علیه السلام و مقداد و سلمان رحمت الله علیهما نیز شنیدیم. سپس عمر ابن ابی سلمه رحمت الله علیه رو کرد و گفت به خداوند متعال قسم این حدیث را از کسی شنیدم که از همه این افراد بالاتر است، از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم. دو گوشم شنید و قلبم آن را در خود جای داد. امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام رو به من کرد و فرمود آیا این حدیث به تنهایی آنچه از احادیث کتاب شریف سلیم تو را نگران کرده بود و بر سینه‌ات سنگینی میکرد حل نمی کند؟ ای برادر عبدالقیس، از خداوند متعال بترس. اگر مطلبی برایت روشن شد آن را بپذیر، وگرنه سکوت کن تا سلامت بمانی و علم آن را به خداوند متعال واگذار کن، چرا که در وسعتی بیش از فاصله آسمان و زمین قرار داری. ابان رحمت الله علیه میگوید اینجا بود که از آن حضرت درباره آنچه ندانستنش برایم جایز بود و آنچه ندانستن آن برایم جایز نبود سوال کردم و حضرت علیه السلام هم جوابهایی به من فرمودند. خب تا همینجا کافیه. من 2 پاورقی رو فقط باید بخونم. پاورقی شماره 18 که امام علیه السلام به ابان رحمت الله علیه فرمود ای برادر عبدالقیس، اینجا خطاب به ابان است که خود را در بصره از طایفه بنی عبدالقیس قرار داد. به صفحه 126 همین کتاب مراجعه بشه. و پاورقی شماره 19 که درباره باب هته است. باب هته در بنی اسرائیل نشانه خضوع آنان در مقابل فرامین الهی بود که میبایست به حالت سجده از آن در عبور می‌کردند و بدین وسیله تواضع خود را نشان می‌دادند. در اینجا هم اهل بیت علیهم السلام به باب هته تشبیه شدند که مردم با خضوع در برابر آنان در مقابل خداوند متعال خضوع می‌نمایند. در اثبات الهداد جلد 1 صفحه 618 حدیث 657 حدیثی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نقل می‌کند که فرمود مثل اهل بیت من در میان شما مثل باب هته در بنی اسرائیل است که هر کس از آن داخل شود گناهانش آمرزیده می شود و از طرف خداوند متعال مستحق عطای بیشتری می گردد، چنان که خداوند متعال عزوجل می فرماید بسم الله الرحمن الرحیم ادخلوا الباب سجدا و قولوا هته نغفر لکم خطایاکم و سنزید المحسنین. از آن در به حالت سجده وارد شوید و بگویید گناهان ما ریخته باد تا گناهان شما را
بیامرزیم و به احسان کنندگان عطای بیشتری خواهیم داد. در مورد باب حته به بهار شریف جلد 13 صفحه 180 تا 185 مراجعه شود. خب برای این جلسه کافیه. این جلسه درباره تایید کتاب شریف از سوی حسن بصری لعنت الله علیه و امام سجاد علیه السلام بود. همه شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. همیاری مالی و تبلیغی با علامه اللهیاری، دعا برای فرج، لعن غاصبین و قاتلین و دشمنان اهل بیت علیهم السلام، خصوصا غصب کنندگان ولایت امیرالمومنین علیه السلام ورد زبانتون باشه. اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج. خداوند متعال نگهدار شما باشه. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری، وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری.